اگر کسی با دعاهای معصومین مأنوس بشه، ولی خدا تصرف میکنه تو خواسته های ما، تو نیازهای ما، تو حاجات ما، افق دید ما رو وسیع میکنه، افق دید ما رو بلند میکنه، در واقع خودمون رو بزرگ میکنه، حد و اندازمون رو بزرگ میکنه. شما دعاها رو ببینید، دعای سحر رو ببینید که امام باقر علیه السلام به ما داده: اللهم انی اسألک من بهائک و ابهاه و کل بهائک بهی، اللهم انی اسألک من بهائک کله، اللهم انی اسألک من جمالک، اللهم انی اسألک من جلالک، من علمک، من قدرتک، من رحمتک. خدای صفات تو میخوام. به قول خدا رحمت کنه آیت الله شیخ عباس تهرانی قم، ایشون ازشون نقلی که میفرمود تو دعای سحر شما در واقع از خدا میخواید که خدای من همه اسماء و صفات تو میخوام، من میخوام مثل خودت بشم، نه اینکه خدا بشم، خداگونه بشم، همه اسماء و صفات تو میخوام. خب افق دید رو ببینید به کجا میبرن آدم رو، چه نگاهی به آدم میدن، خواسته ها و آرزوها رو چقدر متعالی میکنن. یا مثلا دعای کمیل: الهی و سیدی و مولای و ربی صبرت علی عذابک تبنی صبرت علی عذابک فکیف اصبر علی فراقک. خدا عذاب تو تحمل کنم، دوری تو چجوری تحمل کنم؟ اگه روز قیامت به من بگی که من باهات حرف نمیزنم، نگاهت هم نمیکنم، خدا اونو چجوری تحمل بکنم؟ ببینید افق دید رو چقدر بلند میکنن، نیازها رو متعالی میکنن. با اهل بیت و دعاهای اهل بیت مأنوس باشی، اینجوری تربیتت میکنن، حد و اندازت رو بزرگ میکنن. وقت بگذاریم. اگه نمیتونیم مثلا فرض کنید تو 1 ساعت تو 1 مرتبه همه دعای ابو حمزه رو بخونیم، اشکال نداره، 1 صفحه رو بخون، ولی بخون. 1 صفحه رو امشب بخون، 1 صفحه رو شب بعد بخون، مأنوس باش. اگه دعای جوشن رو حالا لازم نیست هر 100 بندشو بخونی، شبهای معمولی، حالا شبهای قدر چرا؟ اگه شما فقط 2 تا بندشو 3 تا بندشو میخوای بخون، اب نداره، با توجه همون 2 3 تا بندشو بخون، اما بذار با کلمات نورانی معصومین مرتبط باشی، بذار نور تو قلبت بتابه، بذار تربیتت کنن، رشدت بدن. گدایی در میخانه طرف اکسیری است که گر عمل بکنی خاک زر توانی کرد. اگه آدم گدایی در خونه رو بکنه خیلی به جاهایی میرسه.